بیاید یک کلیپ با هم ببینیم اول. من تبدیل به میمونه شدم. این یک استعاره نیست، یک متافور نیست برای اینکه خودم رو تشبیه کنم میمون. عملا تبدیل به این میمونه شدم. به خاطر چی؟ مارول رایوالز دیوونم کرده این گیم. خیلی با مزه است اون پروسه‌ای که مثلا طی شد سرش. یه هفته اول، یه ماه اول اینطوری بودم که ویدیو مختلفی رو حالا به بهونه مارول رایوالز، نه اینکه صرفاً به خاطر مارول رایوالز، میتونم درست کنم. مثلا این ویدیو که چقدر لذت بخشه وقتی یک چیزی نوظهوره، مخصوصا الان در نسل اینترنت، و اون یه ماه اول چقدر مثلا لذت بخشه، مثل گیم فایتینگ، مثلا چه بدونم حتی اصلا گیم رو در نظر نگیریم، یک آلبومی مثلا که رگلان بار میده و اون یکی دو ماه اول که اون اینترنت، حداقل اون کسایی که موسیقی گوش میدن یا اون کاتگوری اون چیز به خصوص رو دنبال میکنن، حول محور اون چیز چقدر کانتنت درست میکنن و در لحظه دنبال کردن اون کانتنت ها چقدر فان و اینجور حرف است. من میخواستم راجع به اوورواچ چند تا ویدیو درست کنم به بهونه مارول رایوالز دیگه. این دفعه این چیزی بود که خود مارول رایوالز داشت باعثش میشد، یعنی اینطور بودم که من که تا حالا راجع به اوورواچ ویدیو درست نکردم، پس بیا Rise and the Fall of Overwatch. چرا اوورواچ مثلا 2 بد بود. یه مسئله دیگه‌ای که به کمک این قضیه میشه درست کرد، مثلا اوورواچ 2 که اومد، کسایی که اوورواچ 1 رو بازی نکرده بودن اینطوری بودن که اوورواچ 2 شاهکاره، این عجب گیم خوبیه، در صورتی که ما همه می‌دونیم بده. و راجع به همین مسئله مثلا ویدیو درست کنم که وقتی دست از پذیری یک محصول خوب رو میگیری یا مثلا یک چیزی رو مخاطب تجربه نکرده، مخاطب جدید چطور واکنشش میده به یه چیز بد و به نظرش میاد شاهکاره، چون you know but I'm twitching right now like I'm losing it. همین الان که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم، از 3-4 تا لوز پشت سر هم اومدم اینجوری بودم که بس I give up. یعنی قشنگ توی لوک بک، خب چون تازگی صحبتش کردیم به خاطر همون لوک بک مثلا میگه که نقاشی داره میکشه اینجوری که یک نفر میاد میپرسه تا کی میخوای نقاشی بکشی، بعد یه نگاه میکنه راست میگه من چند سال دارم نقاشی میکشم. اوکی I give up. تسلیم شد. هرچند که حالا توی اون اثر به خاطر فیول اشتباهی بوده و این حرفا، هر چند این ویدیو هم دقیقا در رابطه با همینه. منم درگیر این فیول اشتباه شدم. تا الان 500 ساعت بازی کردم، بعد 502 ساعت تا الان بازی کردم و نکته‌ای که داشت این قضیه 502 ساعت برای من این بود که فان بود. هنوزم که هنوزه کانتنت مارول رایوالز میبینم لذت میبرم، به خصوص که هر گیمی که میاد، چه میخواد ایندی باشه چه میخواد آنلاین باشه، یک سری کانتنت کریتورهای جدیدی رو با خودش به وجود میاره که برای چند لحظه هم، حتی اگه شده دیگه خیلی نمیخوام بد بگم، چند لحظه هم که شده خاصه و مثلا تو میتونی به یه شکلی لذت ببری از اون قضیه. حالا چه پلی استایل طرفه، چه هیومر طرفه، چه چطوری با اون کاراکتری که داره بازی میکنه یا اون بازی چف میشه. کلا چیز زیادی هستش که بشه راجع به بازی گفت. حتی همین که مثلا من نورف آمریکا هر بار میرم بازی میکنم، وین ریت هم مثلا رو 46% که خیلی چیز افتضاحی الان میره رو 80%، ولی چون پینگ 250 یک سری مچ نیازه که من اون انکر پوینت اون مچ باشم و هیچ کاری نمیتونم بکنم. خیلی تجربه مزخرفیه، مخصوصا که بازی نه تنها کامپتیتیوه، تو در یک بازی، یک سوشال، در یک بازی آنلاین که آدم ها باید کامیونیکیت کنن با هم، روابط انسانی دخیله، درگیر اون کامپیتیشن شدید با سرعت خیلی زیادی که هر صحبتی میخوای بکنی به جای اینکه 2 دقیقه مثلا بتونی ساجست بدی که آقا فلان کاراکتر رو بردار، مشکل اسکیلت نیست، به همین الان میبینی دارم توضیح اضافی میدم، مشکل اسکیلت نیست برادر، به خدا من تو رو قبول دارم، تو خیلی خوبی. من اینو حتی ایگویستی نمیگم، من فکر نمی کنم که بازی مسئول بهتری که اینو دارم میگم، شاید صرفا میدونی یه ذره نالج بیشتر، شاید الان کل تیم داره بهت میگه که، ولی نه، کاراکتر داداشمون اسپایدرمنه، هر بار میره تو بیس، میدونی کاراکتر چی میگه؟ Now I have got something to prove. You got to prove me nothing, bro. Just fucking change. بعد هر بار که مچ تمام میشه اگه وین بگیریم، oh boy, you're right.
I was so aggressive. I'm so sorry. You know, that wasn't my fault. Signore, Giuliano, اگه ببازیم. No, I told you, you N-word. دیوونه دارم میشم. دو تا دنیای متفاوته. یعنی کویک مچ یک دنیای متفاوته، کامپتیتیو دنیای متفاوته. هر دیویژن، اگر هر دیویژن که میگم مثلا اینطوری که پلت 3 پلت 2 پلت دایموند، هر کدوم یه جور متفاوته و این تفاوته تو رو میندازه. ولی مثلا صحبتامون اینا نیست. صحبتامون اینه که مارول رایوالز داشت خوش میگذشت، ولی اگر این ویدیو حتی می‌خواست یه حالت چیز داشته باشه، یه حالت نیوز، چی شد؟ چی داره میشه؟ چرا پارسا 2 ماه گم و گور شد؟ اصلا من میخواستم بزنم به دل طبیعت، دیتاکس، رها از هر گونه دوپامین. دیوونه شدم. چرا؟ 1 ماه اول دلیل خاصی نداشت، بدون دلیل خاصی پلی دادم، در نتیجه خیلی لذت بخش بود، در نتیجه خیلی حال داد. اون پروسه یادگیری هم لذت بخشه. منم کاراکتر جنرالیستی دارم، در نتیجه این قضیه الان این شده که مثلا من 10 تا کاراکترم فکر کنم لورد شده، تا 2 تا دیگه هم احتمالاً لورد بشه. خیلی کلا کاراکتر زیادی می‌بینم تو رنج زیادی، رول‌های مختلفم کاملا اوکی. و این پروسه یادگیری مثلا تموم هم نمیشه. همیشه تو اون سطح نوب بودن که هیچی حالی نیست، خیلی فان تره، احمقانه تره، خیلی لذت بخش تره، واسه بعضیا اذیت کننده تره، ولی تو یه بار بیشتر نوب نیستی، بعد از اون دیگه جا گیر میکنه. ولی خب یه بار بیشتر نوب نیستی، حالشو کار احمقانه بیشتری هم میکنی. و این کلا پروسه یادگیری لذت بخش بود. 1-2 تا کاراکتر نهایت رنک واناشون رو پیدا کردم، نگاه می‌کردم و پلت 3 رو که من گرفتم تو تلگرامم گفتم خب کلا کامپ بازی می‌کنم، کلا مثلا مچ نورمالم کامپ، نورمال کویک مچ نمیتونم بزنم، به خصوص هم تو این بازی. من پلت 3 رو که اولین بار گرفتم حتی توییتم زدم، اینطوری بودم که آقا من آلموس بغضم گرفت، اصلا به خاطر اینکه اینقدر که برقا میره، اینقدر که اینترنت داغونه، هر موقعی که برق هست جاهای دیگه اینترنت میره، جاهای دیگه برق میره، در نتیجه اینترنت اینجا بده. اگر برق روی ریتم ثابتی بره، اینترنت عملاً غیر قابل استفاده است. اصلا کارهای روزمرگی نمیشه کرد. ادیت میخوای بزنی، 2 تا فوتیج میخوای دانلود کنی، سرطانه، یعنی وحشتناکه. برق باید فلان ساعت بره یا ساعت دیگه میره، همون ساعت همیشه میره، روزش رندومه، اون روزی که باید نمیره. یعنی همیشه اینجوری که من اینجوری وایسادم سورپرایز می یه مش میکوبونه تو صورتم برق و اینترنت و صداهای چیز. حالا ما پلت 3 رو گرفتیم، یعنی میخوام اینو بگم که من با پلت 3 خیلی خوشحال شدم. اینطوری نبود که مثلا بگم من از پلت 3 بالاتر میخوام، من اینجوری هم که گولو بگیرم، جایزه هاشو بده، کافیه. و ویدیو چطوری رنک اپ کنیم هم که درست کردم و به همون باور دارم جواب میده. و اتفاقا میخوام بگم چطور نقض همونا دیوونم کرد. یه اتفاقی پیش اومد، من یه هفته نت فیکس بود کامل، یعنی مثلا پینگ رو 80 هم میمد حتی، و اینجوری دارم که بیشه 80 خیلی خوبه، مثلا که اصلا پینگ خالص بازی 0 نیست، فکر کنم مثلا حداقل 60، یعنی همه حداقل 60 رو میگیرن اگه اشتباه نکنم. شد اینجوری هم که اوکی پینگ 80 90 فلان بیسار، ایول تو این یه هفته برق هم نرفته. خب برق نرفته که اینترنت خوبه دیگه، حالا اگه یه مستقیم یه بلای سر اینترنت نیاد، چون یه بخش زیادش از برق. توی اون یه هفته اصلا نفهمیدم چی شد واقعا، یعنی به خودم اومدم دیدم انقدر بازی کردم، گرم مستر 3 شدم و اینطوری بودم که اوکی بذار گرم مستر 2 رو بگیرم، و اینطوری بودم اوکی ویت منت، من تو این دایموند یه ذره گیر کردم، یعنی اونو حس کردم، اینطوری نبود که یه خوب ببینم ولی گرم مسترم تو دایموند گیر کردم، ولی مثلا اون پروسه گیر کردنه اصلا لذت این که دایموند دارم رو نبردم، حواسم به این بود که توی دایموند گیر کردم. گرفتی چی شد؟ یه کاری که مثلا میشستم میکردم این بود که یعنی فاز صبح تا شبم شد مارول رایوالز، میشستم چیز میکردم، رنک وانه هر کاراکتر رو میدیدم. فکر کنم اگه مثلا بگیم بازی 40 تا کاراکتر داره، تا الان من 20 تا کاراکتر متفاوت و رنک وانشون رو دیدم و اینطوری بودم که من این کاراکتر رو درک میکنم، خودم بتونم فلکسیبل باشم، ادپتیو باشم فلان بیسار، از اون طرف بفهمم توی ذهن پلیر جنون چی میگذره. مثلا
تو کدوم انگل ها خودش رو قایم میکنه، میخواد چه جوری وارد بشه، دنبال چه موقعیتیه و این خیلی منو کمک کرده. یعنی حتی ساعت بازی رو پیدا کرده بودم، مثلا از چه ساعتی تا چه ساعتی این سرور خوبه، از چه ساعتی تا چه ساعتی این سرور خوبه، کید اور نیست، چه میدونم فلان پلیره احمق نمیافتن. گرم مستر 3 رو که گرفتم اینطوری بودم که یه اکانت دیگه من تو یه اکانت دیگه هم گرم مستر رو میگیرم. حالا چرا؟ به خاطر اینکه ببین یواش یواش شروع میشد دیگه، یواش یواش من داشتم هدف میذاشتم، یواش یواش اینطوری بودم که فیول داشتم چیز میکردم، اینطوری بودم که اوکی مثل اینکه مشتری داره، مثل اینکه مشتری داره بوست رنک اپ ماربل رایوالز و اگر من بتونم 2-3 تا اکانت رو با خیال راحت بیارم گرم مستر، خب هم به خودم بحث اون، یعنی میخوام بگم که بحث اون بج آف آنرش نیستش که من گرم مسترم، یا لیترالی بجی که توی خود گیم میده اگه گرم مستر باشی. آقا ما اومدیم گرم مستر 2 رو بگیریم، 2 تا لوز دادم، گرفتم خوابیدم، برداشت پا شدم، لوز بعدی رو میدادم میانم گرم مستر 3، برقا رفت، من بسخولم در رفت، اصلا حواسم به این نشد که چیل اوت برش امروز هیچ کاری نکن. خب برق اومد رفت هم گیم، لوز دادم، هی اومد پایین، اگر مثلا 3 که اومدم پایین یه اتفاقی افتاد، مغز من کلا خاموش شد، کلا خاموش شد. یعنی بعد از اینکه تازه روشن شد من به خودم اومدم فهمیدم چه گندی زدم. چون چرا تا پلت 2 اومدم پایین، یعنی از گرم مستر آلموست 2 تا پلت 2 اومدم پایین، دیوانه‌وار داشتم، یعنی genuinely tweaking. خب اون میمونه رو دوباره تو ذهنتون بیاری، بالاخره همه ما یه میمون میشه. اتفاقی که افتاد این بود، وقتی من مثلا توی دایمند 1 گیر کرده بودم، قشنگ گیر کرده بودم، یعنی هیچ بودم که از دایمند 1 نیام پایین، آن طرف نمیتونستم برم بالاتر. وقتی توی دایمند 1 گیر کرده بودم بازی خیلی حال میداد. خب یعنی چون اون بخش تریال ان اروره بود که من با چی پلی بدم، چی به وجودم رخنه کرده، لوگان که هر دست بنه، با یه کرکتری هم ما اومدیم خیلی باحال کردیم، خیلی هم باش خوب شدیم، میتونیم سولو کری هم بکنیم با همون لوگان، حتی اگه مثلا تیم حریف اصلا بگو تانک نداشته باشه، لوگان هر دست بن، یعنی واقعا فکر کنم 98 اصلا 100% بن ریت. فکر مثلا من توی 200 مچ 2 تا مچ رو مثلا پلی بدم. کاساوین که نیست، اگه نمیدید کاساوین قضیه چیه برید تاریخش رو بخونید دیگه. آقا من این مسیر دایمند 1 تا گرم مستر، یعنی حتی مسیر زیادی هم نبود، اینقدر بهم حال داد، بخاطر اینکه مثلا آهنگ اولد نورس میذاشتم، تور میرفتم پلی میدادم، چه میدونم یه کاراکتر دیگه پلی میدادم، به نسبت اون یه آهنگ پیدا میکردم، یه پلی لیست پیدا میکردم، اینطوری بودم که مثلا حس کاراکتر رو میگرفتم انگار که دارم رول پلی میکنم. و حتی جایی حال میداد که میدیدم مثلا انقدر اکتیو میشدم، انقدر چارج و روشن میشدم که یهو یه حرکتی میزدم در لحظه سورپرایز میشدم، اینطوری بودم ماسل مموری بود، چی بودین؟ اصلا من قبل از اینکه فکر کنم، قبل از اینکه چشام کاراکتره رو دید که من برگشتم اونو کانتر کردم، داداش وات خیلی حال میکردم با این قضیه، مخصوصا که من مثلا این کاراکتری هم که دیگه به قول یارون گفتنی اون دوپامینه یه بلای سرمون آورده، کلا اینجوری هم شل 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 شل، حتی بازیم خیلی خوب بشه برای شلتر، چون دیگه خب ماسل مموری میشه و دیفالت خوبه. خب و تنها حالتی که اینطوری میشه که لاک این مثلا خیلی لذت ببرم، خیلی حال بده، خیلی اکتیو شم که اون گیمینگ اسکیلم خودش نشون بده، مثلا تو لیگ اف لجند مثلا اینطوری بود. یه شرایط 1 در 1000 پیش بیاد، مثلا من با 1 HP یه نفر رو بزنم، یا مثلا با half HP 2 نفر 3 نفر رو بزنم، یا مثلا تو یه شرایط 1 به 5 6 نفر رو بزنم که مثلا حال بده، اونم در حالتی که مثلا اونها ادوانتیج دارن، مثلا شرایط سخت‌تره فلان، اینکه مازوخیسمیا که مثل همون توییت. آره من خیلی لذت بردم از اینکه هم برقا داشت میرفت، هم اینترنت ها بد بود و با اینا با پینگ 500 و پکت لاس 50 من تونستم پلت 3 رو بگیرم. نه ولی خب احتمالا یه سر پلیر رو میفهمن، متوجه میشن که چی میگه. منتها اون به قول یارو گفتنی همین الان نتم قطعه، همین الان قطع شده، مخابرات کامل قطع شده و منم دیگه هرچی پول داشتم دادم بسته راسل، یعنی اینقدر بسته راسل خریدم خسته شد. مثلا بیاد بحث اینترنت رو نکنیم، اگه کسی میخواد بگه فلان چیزو امتحان کردی، بله امتحان کردم 5 ساله، ولی حالا اج رو اون
ترای هارد بودن رو من از دست دادم. چرا؟ اصلا بعد از اینکه گرم مثلا 3 اومدم پایین، دیدم دایموند 1 و آلموست نزدیک دایموند 2 به جای اینکه مثلا میگه آقا دستتو بگی بالا، خب یه ذره بگی بالاتر، خب حالا این سوالو از خودت بپرس، اوه چرا بار اول تو ته نگرفتی بالا، 100% خودتو ندادی. اینو گفتم که خیلی سریع جمع کنم قضیه. بعد دستم اینجا بود، اصلا دستم رو موس نبود، نمیدونم با چی بازی میکردم، مغزم این اجازه رو، یعنی اصلا واسه خودم دوست دارم این قضیه حتی یه کیس استادی باشه، خیلی چیز جالبی واسه خودم. آقای پارسا، تو به عنوان پلیری که بارها داری به همه تاکید میکنی، مثلا یا اصلا تاکید چیه، خودت مطمئنی که لیگ آف لجند مثلا یه گیم کامپتیتیو تاکسیک فلان در 3 سال اخیر هیچ شکل از تاکسیک بودنی رو برای تو نداشته و تو یک بار هم ریج نکردی بابتش، الان سر این گیم نه تنها داری منتال بریک داون میری، دنس آمبولانسی میری، حتی گیواب هم میکنی. یعنی مثلا اینجوری که هیچ تلاشی نمیکنی، مثلا دست تو نمیاری و خیلی چیز جالبی بود برام، چون قشنگ تا پلت 2 که اومدم من یه 2 روز اصلا نتونستم گیم بزنم، انقدر وضع اینترنت بد بود، وضع برقا بد بود، مثلا وضع اینترنت هم بد بود، یعنی بسته ایرانسل میخرم و بسته ایرانسل بازی میکنم، ایرانسل هم انقدر بد بود نمیشه بس کردم. 2 روز یه ذره نشستم فکر کردم اینجوری what the fuck actually happened، یعنی چرا من زور نزدم، چرا من شل کردم، یعنی چرا مثلا انگار دلم نمیخواد زور بزنم که چی واسه تو زور بزنم، تو یه پلیر گاو، من برای چی مثلا اصلا یک مسیری داشت طی میشد، یک اتفاقهایی داشت توی این چند مدت میافتاد، جدی دیوونه شده بودم، یعنی واقعا رد داده بودم. اینطوری بودم که بازم میگم مخصوصا هدف گذاشته بودم، اینطوری بودم که من گرم مستر شم، یه اکانت دیگه هم گرم مستر میکنم، فقط تو دایموند آوردم بالا اون یکی اکانتو، یعنی الان برم تو یکی اکانت احتمالاً بتونم رو گرم مستر برم بشه. گرم مستر مثلا میگیرم رو جفت اکانت و میریم تو کار بوست، پولش فعلا خیلی کمکم میکنه، مثلا که صرفا نیازی نیست حتما با ایرانی‌ها کار کنم، دلاری هم میتونم کار کنم و چاره که اینترنت برق از اون روزی که من اومدم پلت 2 و تا الان فکر کنم دایموند 2 یا دایموند 3 نمیدونم 2 روز نهایت فیکس شده، 2 روز نهایت فیکس شده، حتی 1 هفته هم فیکس نشده، 1 هفته به من فرصت بده، 2 روز نهایت فیکس شده و هر بار که مثلا 2 روزی که فیکس میشه، مثلا 2 روز فیکسه، روز سوم من اینا رو یادم میره تو ایران دارم زندگی میکنم، یعنی اینجوریه که ذهنم اینجوریه، انقدر درگیر گیم میشه، انقدر درگیر میشه که پلن بچینه بالا، واسه نمیشه طولانی مدت، من نمیخوام طولانی مدت بوسته باشم، اصلا هم چیزی برای خودم نمیخوام اصلا، ولی مثلا یک اینطوری هم که یکی دو ماه آینده مثلا این کار رو بکنم، اون شوکه باید بهم وارد شه، اون شوکه وارد نشه من قفلی میزنم، یعنی حبس میشم توی اون لحظه. حالا چه به اون لحظه این باشه که اتفاقا میتونه خوب باشه، یعنی مثلا اینطوری باشه که اوکی پارسا چرا الان مثلا یه ماه اصلا از همه جا حبس شده در گرایند، نه به خاطر اینکه گرایند I don't fucking care about گرایند، مثلا به خاطر اینکه داره رنک اپ میکنه، ملت رو بوست کنه یا خودش رنکش بده بالاتر، مثلا حالا سلستیال بگیره برفرض که حالا بگیم بازیش بهتر شه که راحت تر حتی ملت رو بیاره نهایت گرم مستر، یا از این نظر حبس شده که اینطور نیستش که به عمد تلاش کنه try to fail، به عمد تلاش کنه که شکست بخوره، تلاش میکنه و فقط داره شکست میخوره، یعنی همه دلیل‌هاش هم جلوشه ولی اون لجبازی و تمام اون چیزا داره اذیت. این واقعا دقیقاً همینو میخوام بگم، آقا بس دیگه، گیواب دیوونم کرد، چون من مثلا نه دنبال اون سوشال استاتیوشم، نه ایگویی واسم داره که مثلا بگم حاجی من گرم مسترم، تو مثلا برونزی، تو پلک. بعضی موقع مثلا به شوخی میگم که آره گیم نالج تک به تک، بیا بشینیم مثلا دم صندلی برگه میذارم، گیم نالج تک به تک و گیم نالج مثلا چیز میکنیم، یا اسکیل حتی بیا تک به تک سر اکانت، این کوری خوندن ها رو بعضی موقع دارم، این شوخی ها رو دارم، ولی اینقدر که این چند وقت این بازی اصلا من خورد کرد، اصلا دیوونه شدم بابت این بازی به خصوص، شاید نه هرچند که یه بخش زیادش واقعا بازیه، ولی این برق و اینترنت و این ایران اینقدر دیوونم کرد، واقعا من
چند بار اصلا فکر کردم اینطوری بودم که من که یوتیوب هیچ کاری نمیکنم، یوتیوبو کلا ولش کن. بعد خودم سورپرایز میشدم وات چی بود این چی بود دیگه از اینجا گذر کرد در کوچه پس کوچه های ذهنت؟ این چه خطی بود رد شد؟ یعنی چی یوتیوبو ولش کن؟ چون من اینو قبلا گفتم و بازم میگم، من اینو برای خودم چیدم که آقای پارسا شما از یوتیوب هیچ وقت موفق نمیشی، هیچ پولی هم در نمیاری. آیا بازم حاضر ادامه بدی؟ و همیشه جوابم بله بوده، همیشه. سر همین وقتی مثلا یهو به چیز این شکلی فکر میکنم یهو خودم سورپرایز میشم، اصلا مشکل یوتیوب نیست، چه ربطی به یوتیوب داره؟ ولی خب به خاطر این بود که یه جاهایی میخواستم مارول رایوالز رو به یوتیوب کانکت کنم، چون آقا من گرم واسشم بذار ترای بدم استریم انگلیسی رو، یوتیوب انگلیسی رو، و چون اون دایورسیتی رو دارم توی اون کاراکترها، اوکی وان تریک نیستم ولی شاید به بهونه کانتنت یا هزار تا چیز دیگه شاید بتونم بدم. یه سری هدفهای دیگه هم بود، که مثلا بتونم این حرکت رو با این گیم بزنم، بتونم اون حرکت رو بزنم، این فقط بوست و فقط پول، حالا به ریال به تومان هر چیزی نبود، خیلی چیزا رو خواستم روش سوار کنم. برای همین این شکستی بود که اینطوری بودم که و الانم واقعا مثلا مهم نیست، یعنی رنکم مثلا تا برنزم برگرده پایین، اصلا من دیگه قرار نیست بازی کنم اونقدر، چون در هر سالی یه تایم به خصوصی برای خودم داشتم. اون تایم یکم قبل تر بود، یعنی اصلا به فوریه نمیرسید، ولی دیدم گرم مستر که گرفتم اینجوری بودم بذار یه ذره اون تایمر رو مثلا اضافهش کنم، تا اون تایم من زیاد بازی میکنم. بعد از اون تایم نهایتش اینه اگه بازی کردم فقط واسه بوست کردن ملت، مثلا هر از چند تا اکانت میگیرم بوست میکنم بازی میکنم، اگر میخوام گیمای دیگه بزنم، کارهای دیگه میخوام بکنم. ولی خب همه اینا کلا به چوخ رفت، حتی اصلا اونقدر مثلا از بازی حالم داشت به هم میخورد. اول اینطوری بودم مچ میکینگ بد نیست، پلیرها بدن، تو با آدم درگیری، با انسان، و تا وقتی با انسان درگیری، با آدم درگیری، با میمون طرفی. یعنی 90% چرت و پرتایی که من بهشون بگم میید مثلا من آخه تاکسیک بودن منطقیه بازم. خب یعنی اینجوری هم که تو گاوی قبول هم نداری، بعد مثلا میام یهو به طرف اینطوری میکنم، میگم که اینجا داری مغلطه میکنی، اینجا داری این کارو میکنی، اونجا داری این کارو میکنی، اینجا داری به خود دروغ میگی، اینجا داری این کارو میکنی، دکتر کی بهت پیشنهاد میکنم مثلا فوش دادن هم اینجوری که داداش کمک get the help like help yourself stop it get some help. و مثلا ته چرت و پرت خیلیاشو میگم اینجوری که 2 + 2 = 5 پس ایول اصلا 2 + 2 = 4 نمیشه. بعضیشون تازه اینجوری که ها یعنی چی 2 + 2 = 4 چی داره میگه این یارو، همینجوری مثلا بعضی موقع چرت و پرت اصلا حال ندارم بهش فوش بدم، فقط اینجوری که 2 + 2 = 4 گایز، بعد هیچی دیگه چت نمیدم تا آخرش. یعنی من الان 1 ساعت ولم کنی میتونم بشم راجع به مارول رایوالز صحبت کنم. میگم حتی اصلا من واقعا یه سوال واسم شده بود که مچ میکینگ یا بده واقعا، چه جوری من میرم تو گرندمستر پلیر اینجوری با هم میفته و اینجوری که نه با آدمه، واقعا با آدمه. من تا الان فکر کنم تو همه سرورها یه جور بازی کردم. من اینجوری هم که تو سرور اروپا فرانکفورت وقتی دارم پک کلاس 70 میگیرم، حالا بریم یه دفعه سرورهای دیگه هم تست کنیم دیگه. اون موقعی که نتفلیکس مثلا اون داغون ترین حالت فرانکفورت میره تو اون سرور، میری تست میکنی، بابا اصلا بحث باخت و برد نیست. من ویدیو دادم چطوری رنگ کاپ کنیم، باور دارم به اون چیزا، شعاری نیست، یه سری حرفا الکی تکرار نمیکنم بعد خودم برم یه کار دیگه بکنم. خب مچ رفتم باختم، اسپایلی افتاده بود، اینجوری بود که I'm low accurate guys, sorry I don't kill I just want to help my enemies. بعد مثلا حریفو میکشید وسط ما همه رو میکش و ما اینقدر خندیدیم، فکر کنم با 2 نفر دیگه هم بودیم، حتی فکر کنم ترنم هم بود، ما اینقدر خندیدیم پاره شدیم، من یارو ادپرل دادم اینجوری هم ما برو مچ مهمی که من میتونست رنکم کلا وارد دیویژن بعدی بشه باختم سر همچین آدمی 0-20 با اسپایدی سر لجبازی، ولی از اول تا آخر خندیدیم. حتی انیمی برگشت گفت I am so sorry for you guys. اینجا بودم که آره بابا ما عشق کردیم، ما داشتیم فقط پاره میشدیم بس خنده، لذت بردیم. این
درگیری با حماقت آدما تو یک باز زمانی کم و با سرعت که میخوای به طرف چیزی بگی که طرف عملا باید زندگیش و باورهاش و فکرهاش و تمام چیزای تاکتیکش رو عوض کنه و قطعا نشدنی دیوونه میکنه آدمو. یعنی نمیشه، واقعا نمیشه. تو بیا به طرف حالی کن که آقا تو داری اصلا دیوونه. و اینو بچه‌ای که با من پلی دادن شاهدن، یعنی برام تا الان بچه کمی با من پلی ندادن و هنوزم من باید روی این حرفم هستم که آقا من هر گیم کامپتیتیو دیگه عصبی نمیشم، دیگه تاکسیک نمیشم، دیگه واسم اونقدر مهم نیست، کاملا اوکیه. ولی تو چه خارج از فضای گیم چه تو فضای گیم بیا روی یک مسئله حساسی و بیا روی یک چیز غیر منطقی دست بذار و یه چرت و پرتی بگو که درسته حرف تو گیمه و به نسبت گیم کانتکست و هزار چیز ممکنه اون نظرت فرق کنه، ولی اگه این نظر رو داری در هر نهایت این نظر رو داری، یه جای داری این خطاها رو داری و خارج از گیم همین خطاها رو خواهی داشت. اصلا چرت و پرت مزخرفی که داری میگی، اصلا کسخلی چیه که این چیه خد اصلا یه سری یه چیزایی الان تو ذهنم نمیخوام مثلا نمیخوام درگیر مثال ها بشم به خصوص، چون وقتی که اینو همیشه بازم میگم وقتی آدما درگیر مثال میشن به خصوص یا ذهنشون میره سمت اون مثاله، راجع به اون مثال صحبت میکنن یا میگن نه این مثال کافی نبود یا این مثال اندازه نبود واسه اون چیزی که داری میگی. من با این مثال shut the fuck up listen to what I'm saying. ای خدا میمونه هنوز رو صفحه. شاید حتی یه ویدیو دیگه میتونستم درست کنم که یادم مثلا لیگ آف لجند می‌خواستم کنم. مشکل گیم نیست، گیم کامپتیتیو تاکسیک نیستن، آدمایی که توش قرار میگیرن هم بعضی موقع‌ها خیلی بهونه جالبی دارن واسه که تاکسیک باشن. یعنی مثلا من رفیق داشتم که اینطوری کرده آجی این گیم تاکسیکه دیگه، اصلا باید تاکسیک باشه، این گیم فضای اینه که تاکسیک باشه یا چه بدونم. نه ببین این یک بازی رقابتیه و میخواد از تو که اینطوری باشه. وقتی همه فضا و همه چی رو اینطوری درست کرده پس نمیشه تاکسیک. نه باید تاکسیک کامپتیتیو چیز کرد. کله یه لحظه می‌خواستم رو میزیدم دو تا بشقاب هست گفتم هم خودم کور میکنم هم آدما. دوباره خدا رو شکر که من تونستم یک روز دیگه از زندگیم رو بگذرونم و بحثم رو برسونم به دیک تو آدما و این شکل از سوشالایز کردن و کامیونیکیشنی که دارن و ببین چون خیلی شیرینه وقتی اصلا خیلی لذت نکتهش همینه، خیلی لذت بخشه. کی گفته اون بخش تاکسیکش لذت بخشه؟ خیلی لذت بخشه وقتی من رفتم مچایی رو پلی دادم که یارو میاد اینطوری میکنه چطور بچا کسی دراگون بال بازی کرده مثلا فلان نسخه رو خیلی دوست دارم از سر کار اومدم برام اونو بازی کنم فلان بعد میبازیم 0-10 اینطوری که آقا من متاسفم یه ذره بد بازی کردم و همه اینجوری که اشکالی نداره داداش فدای یک تارمود. مثلا اونی که میاد از اول تا آخرش داریم پاره میشیم از خنده حتی میبریم هم من اینطوریم که آقا یکی دیگه بریم بعد یکی دیگه میریم لوز میدیم به خار مادر هم دیگه فوش میکشیم. وات اسم کنم انگار لیگ آف لژند به خاطر اینکه همون بهتر وایس نداره چون وایس نداره یه مقدار به اون فضا تاکسیکه یعنی حتی اصلا داشتم ریالیتی خودم رو مثلا زیر سوال میبردم که نکنه من هیل نشدم صرفا خودم رو آیزولیت کردم که آیزولیشن هم مساوی با هیل شدن نیست و اصلا یه چیز عجیب و غریبی بود. سوالایی هم هست که ترجیح میدم مثلا بپرسم از خودم حواسم باشه که آقا من مثلا منتال کپاسیتی که دارم چقدر، مگه مثلا مکتب استویزمی که برام توی گیم تاکسیک بعد اینجا باشم که I endure this مثلا فلان ولی آره این یکی دو ماه درگیر ماهواره‌واز بودم یه چند تا هدف به نسبت گنده در کوتاه مدت حداقل در خودم چیده بودم. یه سری بچه‌ها میگفتن که آقا مثلا اوکی اشکالی نداره مهم اینه گرم مستر رو گرفتی و خودت اینو میدونی دیگه. نه این چیزا مثلا مهم نیست. مثلا من گرم مستر رو نمیگرفتم هم همیشه بازی آنلاین کردنم اینطوری بوده میدونم که مثلا از گیم نالج لذت میبرم گیم نالج داشتن رنکم برونزم باشه دوست دارم گیم نالجم تا ته بالا باشه میدونم که میتونم کجا ترای هارد کنم کجا ترای هارد اصلا حرفم اینا نیست درگیر چیزای احمقانه نشی. اون بخشش مهم نبود. یه سری هدف روی اون قضیه چیده بودم
که حس میکردم مثلا با اون هدفها خیلی راحت تر یک سری چیزا رو به دست میارم و دیدم که نه، اصلا یک سری چیز الانم بگم خب الان شاید بگید خب اوکی تو الان دایمندی، خب بازم کانتنت کریئتوری رو شروع کن، فرقی نمیکنه. اینترنت، برق، هزار تا کوفت و زهرمار، 10 تا چیزی که دارن دست به دست هم میدن تا صرفا رنکه و یه سری چیزا کافی نباشن. مگر نه؟ آره منم یه سری استریمرهایی رو دیدم به مارول رایولز مثلا اولین نقطه شروع اون کانتنت کریشنشون بوده و دایمند یارو زوری داره دایمند یکو میزنه و 1000 تا ویوش هم میگیره. حالا مهم اینه که اینا رو کامل دوباره گذاشتم کنار، مارول رایولز رو اینجوری هم که بسمه پلی میدم، من قرار نیست پاک کنم. شاید حتی مثلا یک سال دیگه این پلی تایم 502 ساعت هم شده باشه 3-4 هزار ساعت. خب منتها برای فان پلی میدم، برای کانتنت پلی میدم، برای هزار تا کوفت و زهرماری که میشه پلی میدم، نه بابت چیزی که عملا یک چی میگن مثلا نشدنیه. مثلا میمونه که مثلا برق نباشه بعد یارو بگه کامپیوتر رو روشن کن مثلا برو بلندر فلان کار. آقا نمیشه روشن کرد، برق نیست، اینترنت نیست، جیب من خالیست، ایرانسل نیست، نت ایرانسل هم بذار باشه میگم مزخرفه، مثلا نمیتونی باش حرکت بزنی. اینور اولت میری وسط 5 نفر اولت میکنی، بعد یهو ساوند افکت جوجو پخش میشه، بعد ساوند افکت جوجو میره پکلاست چه صفر میشه، میبینی اینور مپی برو ام تویکینگ. با همون کلیپ میمون کلیپ رو تمام کنیم. شاید بازم راجع به چیزهای مختلفی مقدار صحبت کردم، چه به نسبت رایوات، چه به نسبت چیز کامپیوتر، چه به نسبت مسیر ذهنی که آدم تو چیزهای مختلف فهم کنه. همین دیگه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید که I yapped for like 40 دقیقه about competitive games and ایران. اهش ایران و آدماست. Fuck this shit. Those are mines.